به نام خداوند بخشاینده و بی نهایت مهربان. دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال یوتیوب GIS و سندیش از دور. دوستان عزیز، امروز بالای مبحث چین دیتکشن استاتیستیک صحبت می نماییم. مسئولین محترم، قسمی که بهتر می دانید، چین دیتکشن یا شناسایی تغییرات در یک بازه زمانی امر مهم در علم سنجش از دور و GIS می باشد. کلا خیلی ها ارزشمند است که بدانیم چگونه بر علاوه از دیتکشن های مکانی ما ارقام احصایوی نیز داشته باشیم. دوستان عزیز، چین دیتکشن استاتیستیک را که کلا مبحثش یا تمرکزش بالای ازی است که یک تصویر یا داده ستالایتی را میم در دو بازده مکانی، مثلا 2000 یک تصویر داریم از یک ساحه در سال 2000 و یک تصویر داریم در سال 2020. این دو ساحه را یا این دو تصویر در دو بازده زمانی را میخوایم انالایز یا تحلیل بالایش انجام بدهیم که بر علاوه تغییراتی که در این 20 سال در این مکان آمده، بر علاوه از این که ما بدانیم چی تغییرات به شکل مکانی یا ویژوالایزیشن آمده، ما احصایش داشته باشیم. برای دانستن از احصایی مکانی یک مکان نیاز است به کامند چین دیتکشن استاتیستیک. این کامند را با استفاده است سافتیر زبردست به نام NV Environment Visualization سافتیر میگنشه که سافتیر خیلی ها زبردست برای پروسسینگ تصاویر ستالایتی است. ما نیز از این تصویر استفاده میکنیم برای چین دیتکشن استاتیستیک و خوشبختانه از ورژن جدیدش 5.6 استفاده میکنیم. دوستان عزیز، عبدالغیر شکوری هستم، GIS و RS انالیزر. دوستان عزیز بزرگوار، هر نوع سوال باشه، پیشنهاد باشه، انتقاد باشه، با استفاده از این وسایل ارتباطی با ما در میان بگذارید. دوستان عزیز، اگر آموزش خوش شما آمد، برای حمایت از ما دکمه لایک را حتما فشار دهید و همچنان می توانید آموزش را با دوستان خویش از طریق سوشال میدیای خود شما شریک سازید و برای آموزش های بیشتر تخصصی دکمه سابسکرایب را نیز فشار دهید. دوستان عزیز، حالا میایم به محیط سافتیر NV. دوستان عزیز، قبلا ما در مورد چین دیتکشن در آموزشی که فعلا شما در سابتایتل سمت بالا راست میبینید، تمام پری پروسسینگ های آموزش فعلی در آن آموزش انجام شده. من یک توضیح مختصر میدهم، اگر شما درست دقیقا ندانستید باز میتونید از آن آموزش نیز استفاده کنید. دوستان عزیز، ما تصویر ساحه مورد نظر خود را که یک پیکسل رزولوشنش 2.5 متر است از ساحه ژاپن قبلا دانلود کرده بودیم و برای چین دیتکشن ما بعد مراحل ها را انجام دادیم. رفتیم از خود ساحه سمپل ها را گرفتیم و با استفاده از نیورال نت کلاسیفیکیشن این کلاسیفیکیشن انجام دادیم و بعد کاماندهای دیگر هم بالاش اجرا کردیم که یک نتیجه گرفتیم که در آموزش فعلی شما دست سمت راست بالای یوتیوب خود میبینین، این آموزش کلا در اونجا بالاش بحث صورت گرفته. در صورتی که شما ندانستین که این تصویری که فعلا در صفحه ما قرار داره فعلا که از کدام بخش هست، چطوری موجود آمده، شما حتما آموزش را ببینید. خب دوستان عزیز، تصویری فعلی که در لپتاپ ما ظاهر است، در سافتیر ما ظاهر است، یک تصویر است که بالای ازی سامپل گیری شده و یکی از کلاسیفیکیشن ها که به نام نیورال نت کلاسیفیکیشن است بالاش انجام شده و این نتیجه امون نیورال نت کلاسیفیکیشن است. یکیش نیورال کلاسیفیکیشن بیفور سونامی است و یکی و تصویر بعدی نیورال آفتر کلاسیفیکیشن است. یعنی برای تحلیل
احصایوی ما دو تصویر نیاز داریم، بیفور و آفتر. ممکن یکیش سال 2000 باشه، دیگهش سال 2020 باشه، و یا ممکن بیفور از یک حادثه و قبل از یک حادثه. این دو تصویر ممکن باشه. خب دوستان عزیز، برای از اینکه ما بیایم چنج دیتکشن احصایوی را انجام بدیم، در تول باکس ما به نام چین دیتکشن سرچ میزنیم. چین دیتکشن، بله، به نام چین دیتکشن استاتستیک بالاش دبل کلیک میکنیم دوستان عزیز. خب select input state image، ایمیجی که ما اول انتخاب میکنیم به نام B1 است. در قدم نخست شما لایر منیجر عزیز که ببینید در چی میگن کلاسیفیکیشن که قبل از سونامی انجام شده ما به 3 کلاس تقسیم کردیم: واتر، سویل، وجیتیشن. و کلاسیفیکیشن که بعد از یک سونامی انجام شده است به نام واتر 1، سویل 1، وجیتیشن 1. این بسیار مهم است متوجه باشیم. خب در پنجره که ظاهر شده دوستان عزیز، تصویری که اول انتخاب میکنیم بیفور سونامی، یا قبل از که یک حادثه رخ داده باشه، این رو اوکی میکنیم. و پنجره بعدی باز میشه، باز هم تصویر انتخاب میکنیم که بعد از وقوع حادثه باشه، یعنی نیورال آفتر سونامی. این رو همچنان اوکی میکنیم دوستان عزیز. شما اینجا میبینین که در اینیشیت و فاینالی چیز کلاس ها وجود نداره. کلاس هایی که موقع است ببینید دیگه قسمت پیرت کلاسز، کلاس هایی که با هم مقایسه شده: واتر مساوی به واتر 1، سویل مساوی به سویل 1 و وجیتیشن به وجیتیشن 1 مساوی است. این همچنان میگیم اوکی. خب دوستان عزیز، میگه ریپورت تایپ. خب زمانی که پروسه دن شوه به شما یعنی به کدام انواع ها راپور بده، یعنی راپور به چند بخش باشه، یا ما میتونیم بگیم که از چند بخش راپور داشته باشیم. یا راپور به شکل پیکسل باشه برای شما، به شکل فیصدی باشه، یا به شکل مساحت. ما میگیم ارسیش مهم است، ما میخوایم از ارسی تایپ راپور داشته باشیم. میکنیم در چوز. دوستان عزیز، ما اوتپوت چین دیتکشن میم بک میم بخیم، یکی از استاتستیک باز میکنیم، میگیم که اوتپوت میکنیم و برش نام میگذاریم دوستان عزیز چنج اوپنش میکنیم و اوکی. پروسه دن میشه دوستان عزیز. پروسه دن شد. یک جدول که آمده یک جدول احصایوی است. تغییراتش فعلا به شکل مکانی نمایش نداده. برای فعلا ما میتونیم تنها به شکل. خب دوستان عزیز، حالا شما یک چارت میبینید یا یک تیبل میبینید که نتیجه عملکرد ما را بیان میکنه. دوستان عزیز، در این قسمت initiate state به کلاس های واتر، سویل، وجیتیشن، یعنی هدف از این است که این تصویر قبل از قبل از سونامی را به ما بیان میکنه، یعنی دیتایی که از واتر 1 واتر، سویل، وجیتیشن دیتای قبل از سونامی است. و فاینال استیت واتر 1، سویل 1 و وجیتیشن 1 این دیتایی است که بعد از سونامی که رخ داده در این قسمت بیان میکنه. و دوستان عزیز، پیکسل کاونت قبلا ما زمانی که پروسه را انجام بدیم ارسیش تک کرده بودیم. پیکسل کاونت یعنی به شکل پیکسلکی به ما نتایج بیان کنه به شکل فیصدی یا به شکل متر مربع. خب دوستان عزیز، حال تحلیل از این طوری است. در این قسمت به شکل مساحت میم که ما بتوانیم بهترتر تشخیص بدیم. میگوید که واتر در قسمت کلاس واتر قبلا واتر که یا آبی که در قبل از سونامی رخ داده بود میتونیم بگیم مثلا میم به شکل پرسنتجی را بیان میکنیم. دوستان واتر قبل از اینکه سونامی رخ بدهد کلاسیفای شده بود به نام واتر.
از این واتر 99.152% چی شده؟ واتر یک تشخیص داده شده. یعنی بعد از اینکه سونامی رخ داده 99.152% ساحه واتر چی تشخیص داده؟ واتر یک. و امو ساحاتی که قبلا واتر بود 0.4%ش حال فعلا سویل یا خاک تشخیص میده و 0.441%ش ویجیتیشن در خود گرفته است. به این شکل سویل که 30% سویل قبل از سونامی را فعلا واتر یک چی کده به خود تخصیص میده. یعنی زمانی که سونامی میه بعد ساحات سویل چی گرفته؟ فعلا آب در بر گرفته و 56% سویلش در حالت خودش باقی مانده و 13.77%ش بخش ویجیتیشن یک در بر میگیره. به این شکل ویجیتیشن ساحاتی که ویجیتیشن بوده 1%ش تخصیص داده شده به واتر، 17%ش به سویل و 81%ش به ویجیتیشن. این میتونیم تحلیل به شکل مساحت هم شما در بیارین یا به شکل پیکسل و میتونین همچنان از این قسمت سیو تو تکست فایل ای را میتونین همچنان ثبت کنین. دوستان عزیز، حالا اگر بخوایم امی چین دیتکشن استاتستیک را به شکل مکانی ظاهر کنیم، میم از دکمه دیتا منیجر باز میکنیم. در این قسمت دیتای ما چین دیتکشن استاتستیک ظاهر شده و میم بالای ما راست کلک میگم لود گریسکیل. در این قسمت دوستان عزیز میگه واتر. شما ببینید تغییراتی که در بخش واتر آمده به شکل آبی است. از این قسمت بنا بگیریم. شما میبینید ویجیتیشن ساعت سرخ، یعنی ساعتی که سرخ بوده شده ویجیتیشنش اضافه شده. شما میتونید طور دیگه هم تحلیل کنید دوستان عزیز. این بیفور سونامی دوستان عزیز، ساعت بیفور سونامی است. این ایام ساعت آفتر سونامی است. فعلا چیزی که میگه به ما در قسمت میگه این ساعت سرخ شده اضافه شده. این ساعت سرخ اگه ما در بیفور سونامی ببینیم دوستان عزیز، ساعت چی بوده؟ ساعت آب بوده، درسته؟ ببین این ساعت آب چی شده؟ به ویجیتیشن کلان تشخیص داده شده. این قسمت شما ببینید این قسمت های آب، یا میگن این قسمت ویجیتیشن، یا میگن سایل در کدام قسمت ها اضافه شده؟ این قسمت ها شما میتونید ببینید. این ساعتی که این قسمت شما ببینید این سویل بوده، این آمده واترش به سویل شده تبدیل شده. به این شکل میتونید شما تخمین های یا میتونید بگیم که انالیز یا تحلیل های بیشتر داشته باشین دوستان عزیز. و همچنان از قسمت های مختلف کلانی به شکل مکانیش است و همچنان به شکل تحلیلی هم دی قسمت است به شکل آماری. و این دوستان عزیز شما میتونید در ریپورت سیو کنید و میتونید تحلیل های بیشتری بالاش انجام بدین. کلان شاید بعد سوالا برای شما رخ بده در این قسمت که شاید بگین که تصویر خطا داره یا نتیجه ما خطا داره. کلان یه توضیح بدهیم دوستان عزیز. زمانی که اگر بخوایم کار ما دقتش بالا باشه باید ما سمپل گیری خود بسیار با دقت انجام بدیم. هر قدر سمپل گیری از روی تصویر دقتش بالا باشه نتیجه ما بهترتر است، چون یک آموزش عملی است. کلا طبعا خطا داره و شما میتونید خطاش طور برطرف کنید که سمپل گیری خود شما دقتش بالا برید. تشکر، سلامت باشین از وقت گذاشتن شما. در صورتی که اگر آموزش مورد پسند شما قرار گرفت حتما دکمه لایک فشار دهید و همچنان برای آموزش های بیشتر دکمه سابسکرایب را فشار داده و همچنان در صورتی که آموزش مورد پسند شما قرار گرفت میتونید با دوستان خویش نیز همچنان با فشار دادن دکمه شیر آموزش را با دوستان خویش شریک سازید. تا دیدار بعد، بدرود.